کدامی تو در پیشگاه خدا محبوبیت داری، کدامی تو را خدا دوست می‌دارد؟ همان جوانی که یک ساعت اگر از خانه‌اش دور باشد زن او بیقرار شود، فرزندای او بیقرار شود، در انتظار این پدر باشند. کدام وقت زن بیقرار می شود؟ کدام وقت زن و فرزند ما را منتظر می شود؟ وقتی که ما خوش اخلاق باشیم، وقتی ما اخلاق حمیده داشته باشیم، وقتی ما با زن و فرزندان مراسای خود داشته باشیم، اونها را حرمت کنیم، به قدر اونها رسیم. این حالت از زنم دوستمان می دارد، فرزندانمان هم دوستمان می دارد. برادر عزیز و گرامی، حبیب خدا گفته ایستاده است، این سخن معلم بشریت است. باید ما در خانه چی باشیم؟ بسیار مرد حلیم باشیم. چگونه پیغمبرمان مرد حلیم بودند؟ آخه حبیب خدا که در خانه می درآمد، مادرامون می دویدن از پیشانی و از دست پیغمبر بوسه می کردن. من انشاءالله این صحبت دارم، باوری دارم که خواهر عزیز ما اگر این صحبت ما را شنود دست و پیشانی شما را بوسه میکنه. انشاءالله از خدا من امید دارم، باوری دارم و دعا میکنم که خدا این خواهرای ما را، این زنهای ما را از جمله آن زنهای گرداند که وقتی که شما خانه در آمدین، و در آمدن شما چهره هاشون کشاده شود، قوقهاشون کشاده شود، شما را دوست دارند، دست شما را گرفته بوسه کنن و شما را خوش آمدید مثل مهمان قبول میکنن، مثل همون شود. ببینین وقتی که ما در خانه که در آمدیم، اولین عملی که ما باید در خانه انجام دهیم دادر عزیز این چیز، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. دادر عزیز، تو گناهگار نمیشوی که زن سلام دادی. تو از زن بیگانه را دستش میگیری، یک ساعت میمالیکو. یک زن بیگانه اگر دستش در دست تیا، با بعضت اون قدر از خدا نمیترسی که دستش نمیکشایی دیگر، دستی او را میداری در دستت. حالا که در هر لحظه او در داشتن او تو مسئولیت، تو یک گناهگاری در پیش خدا داری که تو دست یک زن نامحرم در دست داشتی. تو را میفارد دست مالیدن، تو را خواهی شد سلام کردنی بازم باشد. آخه در یک روز 10 بار بازن خودت سلام کن دادر عزیز، بازن سلام کن، دست شب بمال، دست شب بوسه کن، گناهی نیست. ببینید گناه نبودن با پهلوی دیگه شب. ببینید حبیب خدا میگه وقتی شما دستان دراز میکنین و وقتی که دروازه را کشادین، زنه دیدین السلام علیکم و رحمت الله گفتین، دست که دراز کردید، دست که در دستت گذاشت، اونم از اون جانب السلام علیکم و علیکم السلام و رحمت الله گفته، دستاتون در دست یکدیگر چسبانیدین. ولی دستاتون یک لحظه داشتن پس کشادن که الله مغفرت گناه شما میکند. هر دی شما را، هم زن هم مرد، خدا گناهاش مغفرت میکند. ببین بازن حلالی خود سلام کردن چی درجه دارد، بازن بیگانه چی معنی دارد. دادر عزیز، آخه این از تعلیمات اسلامی ما. با توانی اگر ولی شما کنار هم کنار تماشا میکنید، من گاه خودم نگاه میکنم، وقتی که نگاه میکنید در مردم روس، وقتی که خانه میدراین دیدین یک دستگل در پشتش پنهان میکنن، در پشتش پنهان است و مقصد دروازه را همون زواناکش میجکن. وقتی که زواناک زیر کده میشود، دروازه کشاده میشود، مثال زنکش میبراید خیلی اما با زبان خودش خوشامدیش میکند. اولین چیزی که برای زنک نشان میده دسته گل است. ببین وقتی دسته گل از زنک میبیند دیگر خودش در بالای مردک میپرتاید. خوب میلش شما هم آخه سنت ما هست، این سنت رسول است. شما هم یک دسته گل گرفته برید، شما هم یک خوشبویی را گرفته برده، مثال سلام که کردی از کیسه که دوباره یک خوشبویی را در دستش بده. آخه همون خوشبویی را که استفاده برد با کجا میرود؟ با پیش خودت میاد. آخه ای بوی خوشی همون تو استفاده میبری دادر عزیز. همون یک خوشبویی نمیجه یک سامانه، 2 سامانه، آخرش 5 سامانه، لیکن دل برداریش میدانی چقدر معنی بلند داره. این است آن چیزی که خدا از ما میخواهد. رسول از به نام پروردگار چیزی از خودم زم نمیکنم، چیزی از خودم در این بین نمیدرارم. آن چیزی که میگویم برای شما سخن خدا و سخن رسول است. برای من شما در زندگیتون چی قدر حیات دارید؟ 50 سال حیات
ولی بعضی دادرای عزیز که ما هم که بین شماییم که آخی ما هم همین مردمیم، ما هم همراه شماییم، ولی بعضی پدر و مادر بعد بچه ها را نصیحت میکنن عروس که نو آورده خانده، نو آورده مقصد چقدر دوستش میداری. بچه هایی که روز اول زن گرفتن چخیل است، یک محبت های یک عجیبه یا که دیگه ای پیشش دور نمیره. همین شهرم که رفتی تیز بگشته بومی بیایی، مقصد همین خیلی یک قوه داره که انسان به خودش جذب میکنه، مقصد محبت داری. ولی پیشش ندر آمده که آتا و چت فیراد میکنه. بچه همین جبیو این قخته بالای زنک ده نپرتا. ولی نصیحت های کلانترهای ما در همین عروسیش بزن بچه همین خیلی است، خود مانیم نید همه من بین یک دیگر صحبت بزن بچه. من دیگر جاها را بها نمیتونم، من خود آنچه که در بین خود ما میبینم. بچه هم بزن. عروس در عروسیش گفتن بزن علاوه چشمش بگی نه آ چشمانه نه آتش مانه نه اولادش مانه آ سیاست شنان که عاقبت بچه هم خار میشه. ببین خلاف گفته ای خدا، خلاف گفته ای رسول. اینجا در جوانی عزیز وقتی پدر مادر همین نصیحت در شما کردن، حبیب خدا میگه لا طاعت لمخلوق فی معصیت الخالق. وقتی اینا خلاف گفته ای خدا و رسول گپ دادن، بگو پدر و مادر من تو را از جان من دوست میدارم، از زن من دیده دوست میدارم، لیکن این نصیحت نادرستی تو را قبول ندارم. پدر عزیز، مادر عزیز، تو مرا یک بار برای محبت زنک تربیت کن. آخه تو خودت قطعا پدرم 60 سال فقط زنازن کردین، دشنام کردین، اما چیزی نه آموختیم. حیات ما را میخوای مثل حیات خودت کنی. برادر عزیز و گرامی، آخر این حیات ما واری حیات شیرین باید نباشد. همه رسم و همه سنت های رسول ما را دنیای غرب گرفته است. ما در فقط و فقط اما اخلاقی پسترین و سخنهای نادرست در بین ما گذاشتن. ما همین روزی دراز ببین کدامی تو در یک هفته جنگ نداری، حتمی در یک هفته جنگ داری، دشتام داری، قهری داری، زنازن داری. برای چی؟ سببش در چی است؟ زیرا که ما لقد کان لکم فی رسول الله اسوه حسنه را در بالا کتاب دروازه ما شعار نکردیم. ما را خدا گفت که این حیات پیغمبر، زندگی پیغمبر، یک کتابچه که امروز خدا را شکر فروخته می شود، یک تکش خودت بخوانه، یک تکش زنت بخوانه. شما زندگی نامه پیغمبری خدا را برای خود دستور حیاتتون قرار دهین. کنی بینید در حیات شما چه شیرینی ها، چه خوشبختی ها پیدا می شود. این است دادر عزیز. چی بود است که من زن از خانه پیش کردم، زن ما زدم، زن دشنام دادم. این اجازت نیست دادر عزیز، این حقارت ممکن نیست. برای من خواهر عزیز شما با طاقت باشین، پرصبر باشین، انشاءالله پروردگار همراه شما هست. و جوانی که به این عمل زیش چند زده ای، خدا به سوی خدا توبه کن. اگر توانی هر شرایطی که برای تو امکانیت میدهد دست میدهد، این زن همراه فرزند خود جمع کن، اونها را تربیه کن، اونها را خدا ترس کن. فرزندها تا بد اخلاق و فرزندها تا در راههای نادرست نگذار که آینده از پشت این فرزندا هم در پیش خدا جواب میدهی. السلام علیکم داملای محترم و شیرین سخن و نیک گفتار اکای حاجی مرزا. من یک سوال دارم. من یک دختر را به نهایت دوست می‌دارم، لیکن وای اول با یک جوان پسر دیگر سخن می‌زد. حاضر باشد با من میباشد. من این دختر را نمازخوان کردم، با او گفتم که خودت را نگاه کن، از این کاری که سهو و خطا کرده ای از این راه بگرد، نمازهایت را با وقتش بخوان، من تو را خودم میگیرم. اگر من این دختر را در آینده به زنی بگیرم، در این حالت آیا من گناهکار میشوم یا اینکه دیوس به حساب میروم؟ اگر این کار من نیک باشد در حقم دعا کنید تا که خداوند این دختر را نصیب من بگرداند. از شما خواهش میکنم که با این سوال من انیق بگوید. با احترام یک مخلص اشدی شما. دادر عزیز خدا نگهتان دارد. من چندین بارها گفتم شما عاشقی نکنید. خدا خیر دهد جلال الدین رومی را صحبت عاشق تو را عاشق کند.
شاید همین دادرای ما همین عاشقی که در غزلهای این بزرگان میگذرد، همین عاشقی قد کوچه تصور کنند. این حضرت ها ما را دعوت به عشق خدا و عشق رسول و عشق اهل علم و عشق این گونه مجلس ها دعوت میکنند، نه به عاشقی کوچه. برادر عزیز و گرامی، اکثر عاشق ها را شما خودتان میدانید که حیات خوب ندارند. اکثر عاشق ها را شما خودتان میدانید که حیاتشان بردوام نرفته است، حتی در بین قطع شدند، عاشقی هاشون بریده شدند. برای چیزی نادرست بود، برای چیزی ناخوب که بود پاینده نداشت. به این خاطر عاشقی نکنید دادر عزیز. عاشقی ها بسیار بدبختی ها آورده استند. بسیاری عاشقا را میبینیم در ملیسخانه ها خوابند. عاشقی ها به خودکشی ها میارد. عاشقی ها به آویزان کردن آورده است. عاشقی ها به ترک کردن آورده است، حتی خودشان را ترک کنیدن. عاشقی کار خوبی نیست، جایز نیست و شما در این راه هیچ وقت قدم نزنید. میلش دادری عزیز، اگر این زن برای تو معقول است و تو میخواهی که اینو برزنی قبول کنی، خوش به حالت. بعضی عیبهایی که داشتن اگر تو ستر میکنی، خدا عیبهای تو را در روز قیامت ستر میکنه. بگیر زنی کن، برای او تعلیمای خوب کن، انشاءالله پروردگار برای هر دو شما اجر میدهد. درست است دادر عزیز. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم اکای حاجی مرزا، با سوال ما التماس در همین جمعه جواب دهید. ما یک گروه مخلصان شما از ناحیه دنغره در همین جمعه حضور داریم. آیا عقیقه کردن در مذهب ما حنفی وجود دارد و طریق چگونه کردنش را در همین جمعه التماس بیان کنید؟ بله، در مذهب ما و شما، مذهب امام ابو حنیفه، عقیقه کردن هم وجود دارد دادر عزیز. عقیقه چیست؟ عقیقه وقتی که بچه در خانه تولد شد 2 گوسفند، دختر تولد شد 1 گوسفند ذبح میکنیم. با آمدن نعمت خدا بچه تولد شد 2 گوسفند، دختر تولد شد 1 گوسفند ذبح میکنیم. حتی در حدیث های رسول اکرم صلی الله علیه و سلم آمده است که حبیب خدا برای امام حسن نبیره خود عقیقه کردند، 1 گوسفند ذبح کردند. به این خاطر اگر کسی شرایط دارد، برای آدمی شرایط دار، یعنی گوسفند 2 گوسفند، برای دختر 1 گوسفند ذبح میکنیم. حتی در حدیث های رسول اکرم صلی الله علیه و سلم میگذرد که کسی که برای فرزند خود به دنیا آمدن ذبح گوسفند کند، این فرزند خداوند تا روزی که حیات است به بیماری دیوانگی هیچ وقت مبتلاش نمیگرداند. و دیگر اینکه خداوند به این فرزند چنان آداب نصیب میگرداند که بهترین آداب این جوان نصیب میگردد. حتی از جمله فرزندهایی میشود که شفاعت کننده پدر و مادر در روز قیامت میشوند. برای این کدام انسانی که دارد عقیقه کند، برای یک بچه‌تان 2 گوسفند داشته باشید، برای دختراتان 1 گوسفند. اینا مقصد از سنت هایی هستند که در روز تولد شدن نام گذاشتن، موی سری او را تراشیدن و با وزن او طلا دادن، یا به مبلغ پول میگردانیم، خب، یا اذان دادن. یعنی همه اینا از جمله سنت های هستند که دوام همین 1 هفته باید که انجام بیابد. السلام علیکم اکای حاجی مرزا، با طرف قبله پای را دراز کرده نشستن ممکن است؟ برادر عزیز و گرامی، این از روی آداب نیست. یعنی ترک آداب می شود وقتی که ما پایهامون طرف قبله دراز کنیم. به این خاطر هم ترک آداب نکنیم بهتر است. یعنی دراز نکنیم بهتر است. خوبیش همین است که دراز نکنیم. اون یک قصه را من برای شما بیان کرده بودم، اگر یادتان باشد. اون جمعه مرا سوال داده بودن درباره کدام شیخی بود که وقتی که برای بایزید بود، برای زیارت اون حضرت میرفت،
که بسیار تمامی همون مناطق آوازه شیخی و گویم بزرگی او فرا گرفته بود. وقتی رفته دیدن که طرف قبله توف میکرد، زیارتش نکردن. گفتن که این اگر اینقدر اولیا و اینقدر بزرگی می داشت، این طرف قبله توف نمیکردن. و این خاطر بین دوستای خدا تا چه نازکی ها را اهمیت میدهند. و این خاطر نه ما طرف قبله آب دهان میپرتاییم، بین نه طرف قبله در حاجت شکستن می نشینیم، نه پایه هامون طرف قبله دراز بکنیم. اگر جاهایی باشد که مثلا هیچ امکانیت نیست، فقط طرف قبله دراز کردن امکانیت دارد، میلش در ضرورت درست می شود، لیکن غیر ضرورت برای ما و شما از روی آداب نیست. خب بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. اما بعد بابای حاجی و شما یک سوالی دارم. پدر من مبلغ حج رفتن را دارد، اما دو سه بچه بیزن دارد. آیا اول حج رود یا اینکه بچه ها را زن دهد؟ در آخر از شما التماس میکنم که در حق من دعا کنید که خداوند از من در دنیا و آخرت راضی شود. خدا شما را از خدا پروردگار از شما هم در دنیا و هم در آخرت راضی باشد. و دادر عزیز، وظیفه پدر زن دادن نیست. اگرچه سه بچه نه، اگر 10 بچهش بیزن هم که باشه، حج رفتنش ضروره. مبلغ که داشته باشه حج میروه، حج میکنه. بعدا گشته آمد و اگر مثال یک جوانی هستی که با پولش تکیه زدگی و تو نه کار داری نه مهنت میکنی، نه گوییم که در غم پیدا کردن مبلغی، خب اگه تکیه زدن بگید کی که با پدرت پولدار شید بعد زنت میده، کی که پولدار شید برای اول حج کنه، پیشگاه خدا در او درجه و شرفاتش بگیره، بعد بیاید میرش 10 سال پس میشه، 20 سال پس میشه، بعد میگیری زنده. برای که تو جوانی هستی که تو تکیه بر پدر داری. دادری عزیز، آخه کم تر رحم و انصافت کجا است؟ کجا ده رحم و انصاف؟ و تا جایی که تو پدر موسفی تا باید زن دیگه بتی، ای کجا و تو با ای او زن منتظری؟ آخه چی بپایی خودش؟ ای کجا ده خدمت فرزندی؟ او در کجا به صورت دریاب میکنه در این 30 ساله که دیگر قوت پیدا کردن پول نداره. به همین خاطر من توصیه میکنم که این پدر کسی باشد حج کند بیاید، بعدا کدام وقتی که اگر دریاب کرد بعد زنشان میتید، ندادم پیشگاه خدا در هیچ گناهگاری نداره. برای این دادر عزیز، خودتان مهنت کنین، خودتان کار کنین، پول دریاب کنین و زن بگیرین. تو اگر با پول خودت زن بگی، انا بعد به قدر زن میرسی. امروز اکثر همین طلاق ها و اکثر همین ظلم های در حق زن همین است که زن ها مفت آمدیستند. زن ها که مفتن، به خراجات که هستند، به مشقت که هستند، تو اهمیتش نمیدی. برای همین دادر عزیز، در گردن پدر و مادر زن دادن تو شرط و ضرور نیست. تو تا وقتی هستی پدر خدمت کن، احترام کن، دعای پدر و مادر تا بگیر. خدا که بعد مانا بخیر کند، ایمانا مانا با سلامت نگه دارد. اینجا سوالای تعجیلی بسیار بود است و افسوس که خیر هم 1 ساعت ده همین قدر میرسیم. خدا خواهد باز جمعه های آینده اگر حیات باشیم، زنده باشیم، دوام این سوال ها را من برای شما جا اینجا دم من اینا فراموش کردم. اینجا نیم برنامه ای که در دست من میبینین درباره کواسنیتای کوینیتای یک تا اینترنت در برآمده است بازی که $500 میتی با 2 کسی دیگر میبری اونا میتن. خب خیلی بچه بازی میکن میدونن اینا همینو همش در دست من آمدگی. این فتوا هست، این فتوایی که از اینترنت از عالم های زاهدان و شرجه من گرفتیم. خب درباره همین بازی، این بازی نیست، این تجارت است، یک تجارت حرام است. اینجا ده حرام حکم کردم برادر، این سخن من نیست. برای من کدامید که ولی بعضی هاشا میگوی نه دامولو تو نمیفهمی، تو نیتری نوتری گفته او برای که همون 4 سون گرنگش کرده گیایی. من فهمیدم، من این که گفت فهمیدم، من این که خوندم، من این که همه را فهمیدم، من همیره نه همین 10 غیشت نمیفهمم. اینم جانه 10 غیشت، من همین 10 غیشت خوندم.
مثال در اولی من همش با راستاشون در سری قچک ماندم که کدام جملهش خلاف گفته خدا و رسول است. اینم همش در همینجا من بود کردم. اینو من یک روز حبیر خوندم، برای همینا فقط مثال موضوع تیار کردم. برای این دادر عزیز همینا را من خوانده الحال با جمعه دیگر زنده یا مرده یم همین تجارت حرام است. فهمیدین دادر عزیز؟ حرام است. یگان همین آدمایی که همین بازی را تشکیل کردن دادن، یگان تش عبدالرحیم و عبدالله نام نداره، همش اریکسون و اندرسون و جانسون و مثلا همین یهودی ها برای ما و شما تجارت دادن که میخریم ای پول حرام دعامون قبول نمیشود، عبادتمون پیش خدا در قدر پیدا نمیکنه. همه این حیله هست، همه این نیرنگ است که ما مبتلای ریسک حرام شویم. انا همین قدر مطلب است. دیگر هر چی دعا میکنی دعات همین تاری سرت بالا نمیره. این من چیش است؟ این 3 ورق من دارم در همین جنسوندگی فتواهایی که حکم حرام دادنش با دلیل ها. ان شاء الله که یک جمعه ما وقت میوم پر میگویم، لیکن برای آدم با فهم بس است همین. بس از لیکن من خیلی چیزهای نادرستی که یافتم از درون همین برای شما میخوام. بار که یک گیبناز است. بنا میخونن همین گیبناز شکلی هست. همین جملاش عجایب گفتگی است. ولی من برای شما با پر خانم خودتان درک میکنید. خدا نگهتان داره. دعا کنید. گفتن یک برادر از مومیرک یک مبلغ دادن، یک برادر دیگر صاحب فرزند شدن، یک مبلغ دیگر دادن که در حق من دعا کنید. برادر سلیم نرزالله مشکلات دارد، گفتن دعا کنید. برادر از دهه گلستان واسع مشکلات دارد، در حقش گفتن دعا کنید. یک برادر همسرش بیمار است، در حقش دعا کنید. در حق کسانی که در صندوق خیریه خیر کردن گفتن دعا کنید. برادرای عزیز و گرامی من دیروز نزد رئیس شهر در آمدم ساعت 8 سحر برای همین بینوی نومان. خیلی خدا خیرش دهد. بسیار آدمی با آدابند، بسیار با آدمی با اخلاقند، بسیار پذیرایی خوب دارند، بسیار احترام میکنند و ان شاء الله گفتن حد الامکان کوشش میکنیم که ما برای شما همه شرایط ها را مهیا کنیم و وعده دادن که پهلوی مسجد میبینیم اگر گنجایش دهد میلش ندهد ما برای شما باید یک زمین کلان جدا کنیم. زیرا این مقصد بله جایی هست که اینجا مثال 50 تا طلبه اگر 2 سومین شود 100 طلبه باید برای نو یک جایی مقصد ماشین گذاشتن باشد، یک زمین داشته باشد، یک درآمدش زیبایی داشته باشد. یعنی بسیار نیت‌های خوب دارند. خداوند این رئیس شهرم در حفظ امانش نگه داره و خداوند در این کار ثواب که شریک میشوند خدا از این کار ثوابم در نام اعمالشان خداوند خیر نویسد. برای همین اینجا یک برادری گفتن که اگر مسئله ساختمانی بیاره میشود. بله اینجا در برادرای ما بسیار مسائل ساختمانی آوردن، با قدری که ما همش اعلان نمیکنیم مسائل ساختمانی آورده هستن. بچه‌ها از تمام نمودش ما جا داریم برده در همونجا گذاشته هستیم. و همین خاطر چیزی از دست شما چی سیمن میاد چی تخته میآید، خب همونا را اگر شما آورده و اینجا ما جا داریم برده میمانیم، خدا خواهد در حقت با بچه‌ها دعا میکنن. خب مسائل ساختمانی داری، مبلغ داری، چیزی داری، پیشکی همونا جمع شدن که گرفت با کار ما تا چند آسان شدن میگیرن. برادر عزیز خدا عاقبت‌ها را بخیر کند، ایمان‌ها را به سلامت نگه دارد، عزت دنیا و آخرت برای همه ما و شما خداوند نصیب روزی بگرداند. باز در حق برادرای مهمان هم دعا کنیم که خداوند در قدماشون برکات و آمدن مهمان البته به فیض نیست، به برکات نیست. خدا از پای کدوم این ایشان هم در این